الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 26 سوره احقاف. احقاف به معنای تپه های ریگ. قوم عاد در نزدیک تپه های ریگ در یمن زندگی می کردن. هود علیه السلام رو خداوند متعال به اینها فرستاد. الله این واقعه رو اینجا ذکر کرده و اسم سوره را هم سوره احقاف گذاشته و سه نوع دلیل رو خداوند متعال برای رد مشرکین اینجا بیان می کند که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم از اینا پرسید که شما دلیل بیارید، دلیل عقلی بیارید، دلیل نقلی بیارید که شما زمین و آسمان را پیدا کردید یا چیزی رو پیدا کردید. شما قل ارائیتم ما تدعون من دون الله ارونی ماذا خلقوا من الارض. چی پیدا کردین؟ بیارید دلایل خودتون را. شما شراکتی چیزی دارید با خدا عیاذ بالله، و یا این که مثلا شما کتابی دارید بر این دلیل خودتون که در کتابهای قبلی ذکر شده که شما این چنین انسان ها هستید که یا زمینی یا آسمانی یا چیزی رو شما پیدا کردید یا انسانی رو پیدا کردید. ایتونی بکتاب من قبل هذا او اثارت من علم، یا پیغمبری درباره شما چیزی گفته باشد. نه، چنین چیزی نیست. میگفتن قرآن ساخت و ساز خود رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است، شما ساختین. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید اینا افترا هستند. ام یقولون افتراه. الله میفرماید تو براشون بگو قل ان افتریت فلا تملكون لی من الله شیئا. من این قرآن را خودم بسازم، کسی میتواند من را از گرفت الله آزاد بکند؟ مگر میشود در قانون الله و در نظام الله جل جلاله کسی بتواند چیزی را اختراع بکند و اضافه بکند؟ این اشتباه است. خدا گواه است بر این که شما دروغ میگویید و شما بهتان میبندید. بعد از این خداوند متعال شأن مؤمن را بیان میکند. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. ایمان آورد و استقامت کرد بر کامل دین. فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. خوفی بر اینها نیست و اینا اندوهگین و غمگین نخواهند بود. اولئک اصحاب الجنة خالدین فیها جزاء بما كانوا یعملون. بعد از این خداوند متعال چنانچه قبلا ذکر کردیم واذکر اخا عاد. قوم عاد را خداوند متعال بیان میکند که هود علیه السلام را خداوند متعال براشون فرستاد. اذ انذر قومه بالاحقاف. در این نزدیک تپه های ریگ قوم خود را از خدا میترسانید. به قوم دعوت داد که قوم من علم نزد الله است، فهم نزد الله است، قدرت نزد الله است، کائنات نزد الله است، در قبضه الله است. قال انما العلم عند الله. ولی اینا نافرمانی میکردن، مستمر بودن تا اینکه خداوند متعال در قحطسالی و در بدبختی و در ذلت که بارون نمی اومد و اینا همه منتظر این بودن که بارون بیاد یا خدا بر سر ما رحم بکند. فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم. وقتی اینا دیدن که از یک طرف این آسمان ابری به نظر آمد، قالوا هذا عارض ممطرنا هذا عارض ممطرنا. صدا میکردن که این ابر است که حالا برای ما بارون میارد، آرام و راحت میشیم. فرمودن که نه، بل هو ما استعجلتم به ریح فیها عذاب علیم. خداوند متعال بادی رو فرستاد، هوایی رو فرستاد و چنان طوفانهایی رو فرستاد. تدمر كل شيء باذن ربها فاصبحوا لا يرى الا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. خدا همه رو تباه کرد و ذلیلشون کرد و خارشون کرد، تکه تکهشون کرد. بعد از این دعوت جنات بوده. و اذ صرفنا الیک نفرا من الجن. زمانی که از طائف رسول اکرم صلی الله علیه وسلم برگشت و خون آلود و حالات خراب در یک جای خیلی به حالت دردناک و وحشتناک رسول اکرم صلی الله علیه وسلم را اذیت کرده بودند و واقع خیلی طولانی هست واقع طائف. بعد از این که برمیگردد بر سر نماز فجر ایستاده، دارد نماز فجر را میخواند که قومی از جنات اونجا گذر میکردن و به خاطر تسلی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم انسان ها ایمان نیاوردن، لجاجت کردن، رسول الله صلی الله علیه وسلم را اذیت کردن. خدا به جنات ایمان نصیب کرد. یا قومنا اجیبوا داعی الله. این صدای زیبا رو شما گوش بکنید، صدای خدا رو شما لبیک بگویید. اجیبوا داعی الله و آمنوا به یغفر لكم ذنوبكم. و خودشون میگوید و من لا یجب داعی الله فليس بمعجز في الارض وليس له من دونه اولیاء. بعد از این خداوند متعال طائفه از جنات رو ایمان نصیب کرد در نماز در مقام نخله که به طرف مکه مکرمه برمیگشت
و در آخر سوره الله جل شانه تسلی میدهد فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. عجله نکن، خدا بر سر اینها میارد اون روزی را که اینها یا بدانند و بفهمند و برگردند و یا اینکه خدا برای اینها نشان بدهد که این نظام دست من است و رسول من بر حق است. سوره محمد صلی الله علیه و سلم اسم سوره محمد است. اسم دومی این سوره قتال هم هست، چون سوره مدنی هست. اینجا خداوند متعال احکامات را قتال را و کفار بعضی چیزها را اونها کردن که یکی این که صد سبیل الله گشتن و صدوا عن سبیل الله، کفر کردن. الذین کفروا یکی و صدوا عن سبیل الله، راه رو میبستن، جلوی مسلمانان رو میگرفتن، اذیت میکردن، تکلیف میدادن. اهل ایمان در مقابل اینا سه تا کار کردن: آمنوا ایمان آوردن و عملوا الصالحات اعمال صالحه کردن و آمنوا بما نزل علی محمد، و اون چیزی که بر رسول اکرم صلی الله علیه و نازل شده بود بر اون ایمان آوردن. کفر عنهم سیئاتهم و اصلح بالهم، حال احوال اینها رو من درست کردم، دلهایشان را صاف کردم. احکاماتی که در مورد اسیران جنگی از خدا اینجا ذکر کرده، حقوق غلامان رو ذکر کرده، انعامی که برای اون کسانی که در مقابل آزادی اونها خدا برایش میدهد اون رو ذکر کرده. بعد انعام برای اهل بهشت را خدا ذکر کرده: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها انهار من ماء غير آسن وانهار من لبن لم يتغير طعمه وانهار من خمر لذة للشاربين وانهار من عسل مصفى. 4 قسم نهرها رو خدا اینجا ذکر کرده. فرق مؤمنین و منافقین، وعید برای کفار و بینیازی الله: و این تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم. خدا اینجا ذکر کرده. و بعد اونایی که بخل کردن، نمیدادن در راه خداوند متعال: فمنکم من یبخل و من یبخل فانما یبخل عن نفسه. اونا خودشون را ذلیل میکنن، خار میکنن که در راه الله نمیدهن. خدا برای اینا محتاج نیست. الله جل شانه بخواد این قوم را دور کرده، قوم دیگر را میارد. سورت فتح الله جل شانه اینجا فتح مبین را ذکر کرده: انا فتحنا لك فتحا مبینا. ما 2 تا فتح داریم عزیزانم، یکی فتح لک هست، یکی علیهم هست. علیهم بر سر اونهاست، بخلاف فتحنا لک هست. فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیهم. بعضی وقتا خداوند متعال نعمتها رو سرازیر میکند به خاطر گرفت و به خاطر عذاب خودش، و بعدا وقتی اون چون مستحق نیستن به خاطر عذاب میاد. زمانی که انسان مستحق فتح و نصرت می شود، الله می فرماید: انا فتحنا لك فتحا مبینا. و صلی الله علیه وسلم از مدینه المنوره به حدیبیه آمدن. زمانی که به حدیبیه در 6 هجری اومدن، در مقام حدیبیه مشرکین جلو رو گرفتن و صد درست شدن. اونا نگذاشتن که رسول اکرم صلی الله علیه و بیاد برای عمره. بعد از اون حضرت عثمان رضی الله عنه رو فیصله کردن که اونو بفرستن. خبر اومد که حضرت عثمان رو اونا دستگیر کردن. اینجا اینا هم دستگیر کرده بودن. بعد از اون رسول اکرم صلی الله علیه و بیعت رضوان اینجا شد و از صحابه بیعت گرفتن که ما سر میدیم ولی عثمان را برمیگردانیم. بعد از این خداوند متعال خدا خوشخبری داد برای رسول: تو ناراحت نشو، ان شاء الله و اخرى لم تقدروا علیها. بر اون چیزی که اینها قدرتشون نمیرسد من یک کاری میکنم که فتح مکه را نصیب تو میکنم. فتح مکه 2 سال بعد 8 هجری و بعد از برگشتشون فتح دوم و اثابهم فتحا قریبا، فتح خیبر بوده که خدا نصیب کرد. غلبه رو خداوند متعال نصیب کرد. هو الذی ارسل رسوله بالهدى. بعد از این واقعه درازی خداوند متعال میفرماید که این رسول اکرم صلی الله علیه و را من فرستادم، به هدایت فرستادم. این رسول من است به خاطر اظهار کردن دین خود من، ولو اینکه اینها نخواهند. هو الذی ارسل رسوله بالهدى لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون ولو کره الکافرون. خدا این را غالب خواهد کرد و اسم اون را باقی خواهد کرد. و اونهایی که بیعت کرده بودن: ان الذين یبایعونک انما یبایعون الله. اینا با خدا بیعت کرده بودن، چون بیعت با رسول بیعت با خدا بوده. و بعد از این روشنی چشم صحابه رسول اکرم صلی الله علیه و را خدا بیان میکند که اینا نور چشم شما هستند. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار. صفات اینها رو خداوند متعال بیان میکند که شما به این خوش باشید. اسم رسول الله را نمیگذاشتن که در ورق نوشته بشه. خداوند متعال گفت تا قاف قیامت من اسم تو را در قرآن نگه میدارم، محمد رسول الله. اونا نمیگذاشتن، ولی الله جل شانه اسم رسول الله صلی الله علیه و را باقی گذاشت تا قاف قیامت. بعد از این سوره حجرات است. سوره حجرات آنهایی که
پشت حجره های رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سر صدا درست میکردن، یا محمد یا محمد اخرج الینا. این سوره را به اسم همون حجرات گذاشته. آداب مجلس رسول اکرم صلی الله علیه وسلم را خداوند متعال ذکر میکند که شما اون کارا رو نکنید، اشتباهات رو نکنید. ان الذين ينادونك من وراء الحجرات، این صداها رو که امروز از اینجا هم مردم میکنن، یک عده لا عقل داریم، از اینجا هم رسول الله رو صدا میکنن، به خاطر حتی مدد صدا میکنن. اکثرهم لا يعقلون، اینا عقل و شعور ندارن. ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم، اگر اینا صبر بکنن، از اخلاق کار بگیرن، از ادب کار بگیرن، تا زمانی که تو بیرون بشی این برایشون بهتر است. آداب معاشرت رو جلو خدا ذکر میکند. یا ایها الناس یا ایها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. قبل از این الله جل شانه ذکر میکند و این طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما. اگر یکی براتون اومد، مثلا دو طایفه می جنگیدن، شما صلح بکنید در بین اون. یا همچنان خداوند متعال می فرماید که اگر یکی براتون اومد، برای خبری براتون آورد، ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، اون را واضح بکنید. لا یسخر، مسخره نکنید، خندیدن رو ول بکنید و مسخره کردن، غیبت کردن، طعنه زدن، بدگمانی، بد اخلاقی و القاب زشت رو برای مردم دادن. و همچنان الله جل شانه همه رو من کرده در سوره حجرات، آداب و اخلاق زندگی معاشرت. و بعد الله می فرماید یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى، از یک پدر و مادر شما به دنیا اومدید. لتعارفوا، به خاطر تعارف، نه به خاطر تنازع و به خاطر همدیگر زدن. انما المؤمنون، مؤمنان اونهایی هستند، الذين اونهایی هستند، انما المؤمنون الذين آمنوا بالله و رسوله ثم لم يرتابوا، ایمانی که ارتداد نداشته باشد، ایمانی که در اون شک نباشد. و این ایمان رو احسان و انعام الله بدانیم. لا تمنوا علی اسلامکم، الله می فرماید منت نگذارید بر سر من منت میگذارم. بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان، که شما رو ایمان نصیب کردم. این سلسله رو خداوند متعال در سوره حجرات آداب ذکر می کند. سوره قاف ثبوت عقیده با دلائل شده اینجا. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجاب، در یک جای می فرماید و در جای دیگر می فرماید و بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجیب. و هناك تعجب می کردن که این عجیب است و این اصلا بعید است از این که ما فقط همه خداها رو بگذاریم و یک خدا رو بگیریم و همه اون چیزایی که ما میخوایم اونا رد بشن. هیچ وقت این نمیشه به خاطر اومدن یک منذر. تعجب نکنید تو الله میفرماید قبل از شما هم همچنین اقوام اومدن تکذیب کردن انبیاء خود را، تنها در این کار شما نیستید. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود، كذبت قبلهم قوم نوح واصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون واخوان لوط واصحاب الایکه وقوم تبع كل كذب الرسل. همهشون خدا رو و رسول رو نافرمانی کردن و دوری کردن. خداوند متعال آنها رو عذاب داد. اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. تمام اون کارهایی که شما میکنید برای شما رقیب و عتید هستند، کراما کاتبین هستند، یعلمون ما تفعلون. چیزایی که شما میکنید همه را میدانند و اونها مینویسند. روز قیامت به طور حجت خداوند متعال اعمال و نامه اعمال رو جلوی شما میگذارد که اقرأ کتابت. اون روز یوم نقول لجهنم هل امتلأت و تقول هل من مزید، برای جهنم صدا می شود که پر شدی. این قدر انسانهای نافرمان و انسانهای لجوج و انسانهایی که خدا رو نافرمانی کردن الله در اون می اندازد. و بعد از این الله می فرماید تو ناراحت نباش، نحن اعلم بما یقولون، من میدانم که اینا برای تو چی میگن، چقدر تو را زجر میدن. و ما انت علیهم بجبار، تو جبار نیستی، تو نمیتونی بر سر اینا کار بکنی، همه چیزا دست من است. تو فقط فذکر بالقرآن من یخاف وعید، کسی که از الله میترسد اون را یاد دهانی کن، اونا رو بفهمون، اونا رو بترسن. انشاءالله که روزی خواهد اومد که اینا برگردن و توبه کنن. بعد از این سورت زاریات است. سورت زاریات مکی هست و اینجا هم خداوند متعال توحید، رسالت، آخرت رو ذکر می کند و 4 تا قسم رو خداوند متعال اینجا می خورد. و الذاریات ذروا، هواهایی که چیزها رو می پاشاند، بلند می کند. فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا.
اون ابرهایی که بارونها رو از یک جا به دیگر جا میبرد، اون سفینه هایی که انسانها رو از یک جا به دیگر جا میبرد، اون فرشته هایی که اوامر خدا رو از یک جا به دیگر جا میبرد. انما توعدون لصادق، اون وعده هایی که برای شما قرآن داده، دین داده، شریعت داده، پیغمبر داده، اونا حقیقت هستند. صفات مؤمنین و متقین اینجا بیان شده. ان المتقین فی جنات و عیون. و بعد از این خداوند متعال ذکر این مؤمنان را که کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون، اینا شبها کم میخوابن و خواب هجعه دارن و اینا فقط برای شباب سرها را میمالن و برای الله مینالن، تهجد میکنن، عبادت و بندگی میکنن. بعد از این خداوند متعال هل اتاک حدیث ضیف ابراهیم المکرمین، اون مهمانایی که برای ابراهیم علیه السلام اومد ترسیدن و پیش کردن غذا رو، برایشون گوسفند کشتن، گفت ما نمیخوریم، ما از طرف خداوند متعال برای دو بشارت اومدیم، یکی هلاکت قوم لوط بوده و دیگر بشارت فرزند اسماعیل علیه السلام بوده. خداوند متعال عقیده درست و کامل رو بر قرآن برای من نصیب بکند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.